اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، همیشه ما گو منی سوشل میڈیا میگرنی که گو فردی کی فوت مونه یا از رشته دارای انسان کی فوت مونه میگرنی که مگه که برای از نماز وحشت قبر بخوانین و نام از نماز رم که نماز وحشت اشته که انسان بسیار زیاد وحشت که در دمنی قبر. سوال ایه که کیفیت عذاب قبر چیه و انسانی که فشار قبر میشه آیا امی جسم ازی است که قبر مای نزدیک میشه و ایر فشار کسته میده یا آیا ایه که نه روح انسان را پروردگار عالم فشار میده و در مورد عذاب کسته قرار میده. اگر مو امی کیفیت فشار قبر متوجه شونیم و عذاب قبر طرفش توجه بدیم، خصوصا این از خود خو آثار داره و از خود خو نتایج بسیار خوب داره که انسان را نمیله که طرف گناه و طرف معصیت الهی بره، مردم را زجر بده، مردم را طرف بریش ظلم کسته کنه، تهمت بزنه مردم را بریش. لذا ما میخوایم امروز بسیار مختصر اگر گو شد تفصیل هم در خدمت شما بیان منم در گو مجلسی طولانی که اگر ماه محرم بود، ماه مبارک رمضان بود، در خدمت شما بیان. سه نظریه هست در سلسله عذاب قبر و در سلسله فشار قبر. یکی هست که نظریه ای است که در منی روایات که فشار قبر کی گفته مو عقل از مو عاجز است، واقعا مو او کیفیت را که نمیفهمی، مو درک نمیتونی که فشار قبر در منی قبر چطور کسته است. روایات کسته گفته و قرآن هم کسته گفته، پس همیه که موشه چی موشه کی چطور مفهمی او که انسان خودش در منی قبر قرار بگیره و خود او دانه و خدایش دانه از بعد خود امزو مرده دانه میت دانه که در چی روبرو عذاب کسته ای روبرو شده. این یک است. در مقابل از یک گروه دیگه است که نه، مگر نه تا حتی الامکان انسان میتونه از روایات تا امزو حد توان خو استطاعت خو ظرف خو از روایت متوجه شونه که فشار قبر کسته چی است میتونه متوجه شونه. ای خود از کی نای که موگه که مو میتونی تا حتی الامکان درک کنی فشار قبر، کیفیت عذاب قبر، اینها دو دسته هسته که اتوماتیکلی سه دسته میشه. یک شی کرتا و نام مو نمفهمی اینایی که موگه که مو تا حتی الامکان مفهمی اینا خودش هم دو دسته هسته. لیکن یک چیزی که قبل از اینکه بگم دو دسته هسته دو نظر را بیان کنم دو دسته از علما را و یکی قطعی چیز که هر سه گروه ماندره و یکی انسان فشار قبر کسته مینگرنه، انسان کیفیت عذاب قبر کسته مینگرنه. خب عالی ما این به طرف یزی دو گروهی که نام گانه میتونست روایت یک برداشت های کنی، یک استنباط های کنی که فشار قبر چیه. یکی دایر میگه که امو روایاتی که ظاهری گفته که استغان به استغان دیگه کسته مایا، این پهلو به پهلوی دیگه کسته مایا، امی ظاهری امزی روایت می که یعنی جسم انسان که دمنی قبر کسته که میله شیر اینمی جسم را کسته عذاب میلا میشه و روح آپس مایا کدی یزیر بدن انسان کسته یک جای میشه و عذاب های قبر مایا سوالی نکیر منکر کسته مایا بریشی و ایر کسته مورد عذاب کسته قرار میده. بسیار زیاد از علما امین نظر داره که می جسم خاکی از مو دوباره منی قبر زنده میشه و اون تاریکی قبر کسته مینگرنه و از بعد عذاب قبر فرشته ها و غیره کسته مایا روح هم کده زی کسته دوباره یک جای میشه. دیدیم منی قرآن هم کسته گفته دو بار زنده شدن دو بار مرده شدن، باز همین تفاسیر را گورده که فیلال باشه درباره از کتاب حالی که مقالات که ما اونها نمیگم. لذا دویم نظر ای است که امی جسم ظاهری را کسته ملاو میشه ای دو. سوم نظری که بسیار زیاد خودم برایشی نظر از ما می است تقریبا و مانند امام خمینی رحمت الله علیه و بسیار دیگه بزرگا ای است که میگن این جسم کی رفت دیگه، این جسم دیگه منی قبر کی رفت دیگه ای تنیه که زمین که است یک جای شونه و بدن انسان را استغنایش که است خرد خرد کنه میده میده کنه و آپس دی روح کده زی که است تعلق برقرار کنه و این منی قبر دوباره زنده شونه. به هر حال او خو د مینګر انسان کې د منی قبر او سنگار کې میله انسان اگر یک لحظه ولیم چې نشنه خو اگر مو ډاکټري لازم تو خني خو دوباره بدن روح نفس باید هوا نه است خو ختم شنه دیگه باز دوباره باید بمره. خب این مسئله رو که اشکالات برش زیاد است و روایات می شبهات هم زیاد است. می نظر دوم که نظر سوم ولی امیر میگه که خب این تر امکان داره، بعض اوقات امکان داره که مو بری نظر دوم ولی امیر میگه که
بعضی از افرادها منی جاس که است اڑاوشونه دماکه شونه یا گو کس د دماکه کی نزدیکی بم اگر باشه خب انسان پورا اکسیژن ولی او میشه ختم میشه یک ذرهش که سنونه خب اور چیکار کنه او چطور بدن زور که چطور عذاب قبر می دگر مو روایت برای ظاهری چیز که استعمال کنی برمزی بدن لذا ای علما سیمنه دست از علما معنی دی خونی رحمت الله علیه ای بزرگوارا امیر مگه کی امی که انسان د منی قبر کی ایش عالم برزخ که شروع میشه قبر و عذاب قبر و فشار قبر و کیفیت عذاب قبر یعنی در عالم برزخ قرار میگیره و خود وارد شدن به قبر معنیش است که انسان در عالم برزخ که داخل میشه و عالم برزخ معنیش میه که ما بین دنیا و ما بین آخرت یک درمیانی فاصله موگه عالم برزخ که انسان در منی عالم برزخ مختلف عذابها را میگرنه و مختلف مشکلات را میگرنه مختلف سزاها را میگرنه و زبات اونایی که مؤمن است در منی عالم قیامت کی قطعی اونجی بس سزا و جزای اصلی مایه و بعضیا که اونجی صاف پاک مورا و مورا منی بهشت بعضیا که امینجم گناهش قدر زیاد است که عالم برزخ گناهش ختم نمیشه لذا و در منی قبر در قیامت پس دیگه اونجی عذابهای بهشت و جهنم که است منتظر شی است لذا ای علما سیمنه دست علما میگه که در منی عالم برزخ انسان یک جسم مثالی که پیدا نه این جسم هم نیست پورا روح هم نیست بلکه یک جسم مثالی مانند خاو که انسان مونه که لذت محسوس مونه انسان باز جوانار که شیطان بازی میده بعضی خاو خونان مخره بدن انسان دمو جای خواسته لیکن میگه د امریکا است گای د استرالیا است د گای د زیارت ها است مانند این جسم مثالی انسان در عالم برزخ تا قیامت را است که این جسم مثالی انسان و ای مورد عذاب الهی که است قرار میگیره و مورد فشار قبر که است قرار میگیره و در روایات هم که بعضی استغان به استغان را که است گفت ازیل دولب مشه میدم چورا چورا مشه او دمزی جسم مشه که البته او یک تشبیهات است که اولش در امزو عمق کیفیت مو اطلاق است نداری و نمیتونی بیرسی تا که انسان خوش در عالم برزخ وارد نشنه لیکن یک سال صد یک گبی دیگه هم هست زنی منی و یکی نماز وحشت قبر چرا انسان میخوانه دمزو اول نشو خصوصا و که انسان چرا وحشت منزیات فشار قبر خو گفتم در عالم برزخ موشه چرا نماز اول شب قبر که برای انسان ها میخوانه او است زنی من دقت کنید دمنی روایات هم د علما هم گفته امام خمینی منی چیل حدیث کتاب هم امیر گفته که طرف خدا پناه وزادی پروردگار عالم او یکی دلبستگی روح کدی ازی جسم اینقدر در منی دنیا زیاد شده حالی که این اردو درو جدا میشه دو دوستی بسیار محکم که درو جدا میشه روح برایش اینقدر وحشت طاری میشه و تنها محسوس منه که باید برای زی میت که است باید نماز شب نماز وحشت قبر که است باید بخوانی دیدید من قبرستان که میل موری مرده که است میل سه دفعه بس باید از قبرستان سپایش که است باید وارد چونه یک بلوک قرار از خاطر عظیم که تا روح آمادش نه که زی درو جدا میشه از بدن درو جدا میشه وحشت برای بدن انسان وارد نمیشه وحشت برای از جسم مثالی و از روح انسان وارد میشه و شدت هر چقدر شدت و زیاد بود و این بنده خدا هر چقدر در دنیا پرست بود دل کندن از دنیا برایش بسیار سخت است برای روح انسان بهرحال تاثیر مونه و این تاثیر دعاها و این تاثیر نماز وحشت قبر که بعد از او که مرده را باید اول شب که دفن کردین تنها باید نیلین برایش اول شب شی باید دعاها بخوانین سوره یاسین بخوانین قرآن بخوانین تا دمزو ارد ازو که روح هسته که دمزو بدن که او یک انس پیدا کرده یک الفت پیدا کرده او که است گم یعنی استی ختم شونه یا کم شونه کتاب روح آهسته آهسته بفهمه که ما دیگه الیم دوم در عالم برزخ هم دوم بسیاری از افرادها هست حتی در شاید در عالم برزخ هم متوجه نشنه که ما مردوم لذا این مسائل بسیار دقیق را که روایات بیان کرده درباره‌اش گفتگو و مباحث زیاد است که انشالله وقتا فوقتا مختصر در خدمت شما بعد بیان منم پروردگار عالم و شمور توفیق بده که از این عذاب‌هایی که قطعی است خود بچاو کنی دل بسته به دنیا شدید نشنی که اول شب قبر که است که بسیار سخت است برای روح انسان که جدا مونه و او کمتر که است شونه
و کوشش کنیم از من اخلاق خورکسته خوب کنیم، کوشش کنیم سوره واقعه زیاد بخوانیم، کوشش کنیم که سوره یاسین زیاد بخوانیم، قرآن زیاد بخوانیم، زیارت عاشورا زیاد بخوانیم، متواصل شیم به اهل بیت علیهم السلام تا اول شب قبر آسان باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.